دوستا و قمای گل سلام. در 15 جنوری یک جرمن نیوزپیپر یا جرمن اخبار در نام بیلد BILD او کسته یک سیکریت داکومنت که لیک شده از منیستری آف دیفنس جرمنی کسته او را پبلیش کرده بود که مطابق کم غوا برپا کرد. دیگه ما یک دو ویدیو پیشنهاد ویدیو که جور کرده بودم. من یک از ویدیو وعده کرده بودم که ما کم درباره ازی کسته گپ میزنم. از خاطر زو ما گفتم ما کسته درباره ازی گپ میزنم که ازی پیشم ما شمار گفتم باز ما مطلب دمانی ازی ویدیو رو پیرنم که نرمالی ما نیوز رو کسته کوشش منم که درباره زیاد گپ نزنم. چرا شما از مختلف سورسان نیوز میگیرن. البته اون نیوز یا اون خبری که میتونه تاریخی سیگنیفیکنس داشته باشه یا مثلا کسته تاریخ ساز باشه باز اور کسته ما کوشش منم که ذکر شرم کنم کم کسته امو مطابق فهم و سوچ از خود کسته او را انترپریت کنم. خب مطلب یک تنه نیوزپیپر جرمن ما مثلا کسته یک سنسنی خیز لیک مطلب سنسنی خیز در این سنس بوده که مطلب او لیک داکومنت که از جرمن منیستری آف دیفنس که مطلب پبلیش کرده بوده او درباره ازی گپ میزده که در همین سال مطلب 2024 کسته روس کسته میتونه جنگ کسته اسکلیت کنه یا مطلب جنگ کسته پهلاو کنه از منی اوکراین کسته برو بدر کنه و او میتونه کسته بله ازی نیتو ملکا کسته در نیتو ملکا پیلاو کنه و شما خبرن که اگر جنگ از منی اوکراین برو بدر شد در منی چیزه کسته منی نیتو ملکا آمد بز منی نیتو کسته فی الحال 30 ملک است. 30 ملک کی الاینس است دیگه او 30 ملک که مطلب اگر یک دفعه قد روس کی خلاف روس بالش نچر که اونا کسته آرتیکل 5 داره که اگر بلی یک دنه ملک شاملشت مطلب کسته او باید پورا نیتو ملکا کسته منی زو شامل شنه بزی خو مطلب جنگ جهانی کسته تقریبا حساب میشه. چرا که آلریدی شما کسته وش کردن که جنگ کسته از نه صرف دمنی اوکراین است بلکه دمنی میدل ایست هم کسته ماده یا منی خاورمیانه هم کسته ماده بزیخ مطلب جنگ پهلاو میشه. خب دیگه مطلب یک امزو خاطر کسته کم سنسنی خیز است. بز آیا این دعوایی که ما منم که مثلا ما یک نیوزر که اگر او تاریخی سیگنیفیکنس نداشته باشه بزرگ کسته ما ذکر نمونو آیا این صرف سنسنی خیزی است یا منیزی کم حقیقت است. باز امور کسته ما گفتم ما کسته که انترپریتیشن از خود خود کسته پیش منم یک مطابق فهم از خود خود که مطابق تجزیه تحلیل کنم کسته ما نمگو که ما یکو تحلیلگر هستم نه مطابق عام آدم هستم لیکن کوشش نم مطابق فهم از خود که معلومات دست امی تاریخی که میشه مطلب واقعاتی که پیش روی میشه امور مطلب پیش کنم. شاید کسته برای بعض دوستا اینترستینگ باشه برای بعض یا کسته شاید مفید هم حتی کسته باشه. خب موری کسته برای ازی که مطلب مو بفهمی که این داکومنت کسته چیز است برای ازی کسته باید کسته چند نکته را برای ازی کسته مد نظر بگیری مطلب یک چند نیوزی دیگر کسته مد نظر بگیری. یک از اون نیوزی هسته که روس کسته منیم زی دوسری روز کسته منی خارکوف که یک صوبه بود که مطلب روس اول شروع عمله کی کدد ولی زو عمله کسته و علاقه گرفته بودم اگه سیش پس زوات کسته منی زو علاقه پس پای کد مطلب دنا هتل رمیزنه که منی زو هتل کسته 60 یا 60 یک دنا کسته فرانسیسی کسته منی زو کسته کشتم شد و این فرانسیسیا کسته گو عام فرانسیسی نبوده بلکه فوجیایی بوده که بخشی فارن لیجین زی فرانس بوده دیگه همزو خاطر کسته سیگنیفیکنس زی است که مطلب روس کسته درو یک مگه سیگنال میده درو فرانس را مثلا کسته یا یورپی ملکاره که اگر فرم مثلا شما فوجیایشون که دمنی خاکی اوکراین است اونار کسته مو میتونی کسته دی. خب یک گپ دیوم گپ کسته هی است که نیتو کسته یک دنه فوجی مشقا کسته شروع منه که او فوجی مشقا کسته دنامی استیت فاست دیفندر است که منیزی کسته 90,000 فوجیای نیتو کسته برای مدت 6 ماه کسته دمنی پوره نیتو ملکا که یعنی مطلب تقریبا 30 ملک است منی پوریز نکسته دوران 6 ماه سیریزی میلیتری اکسرسایزی یا فوجی مشقا منه که منی زو کسته زمینی هم است سمندری هم است هوایی مشقا هم کسته هستم مثلا کسته در دیگه زبان نیتو کسته درو تیاری منه. خب منی زی لیک داکومنت که بیلد گفتد ایرم گفتد که مثلا کسته
چرا که از منیستری دیفنس جرمنی که مگه روس میتونه جنگ رو پیلاو کنه و بریزو کسته جرمن کسته درو خود خور فوج جرمن کسته خود خوره درو تیاری نه. خب دیگه نالی کسته پیش ازی که مثلا مو کسته مزید نیوز بگم بیا کسته کم موجوده حالاتی جرمنی رو کسته مو توخ کنی و کم کسته موجوده حالاتی روس رو توخ کنی. باز ما یک چیز دیگه هم کسته منیزی دو نکته دیگه هم کسته منیزی اضافه منم که مطبی برای از مو که مثلا معاذره برای از مو چیز اهمیت داره این نیوزا کسته بزرگ کسته ما در آخرش کسته انسان لا کسته کوشش منم. خب از تمام اولین ترین نکته که مثلا یک داکومنت که لیک مونه یک نیوز پیپر در نظر از ما اینتنشنل است ارادتا است وجه زو است که اونا درو ذهنیت سازی نه. چرا درو ذهنیت سازی نه که مردمای عامه که مطلب منی یوروپ است اونا کس درو ذهن شر تیار کنه ذهن عام ادمار که روس میتونه این جنگ رو کس اسکلیت کنه بس کسته مو بریزو تیاری کنی. خب چرا تیاری کنی دیگه آلریدی یک حصه تیاری کسته جرمنی منی زیکده بغیر زی لیک داکومنت مطلب اگر شما دیت منده باشه وقتی که روس کسته قد اوکراین که مطلب جنگ شروع کرده شروعاتی از او یخو اینا اکنامیک سنکشنز کسته ده بلی روس کسته میزد و جرمنی کسته گیس را کسته خریدور کسته از منی روس گفت ما کسته بند منم. لیکن علاوه از او کسته جرمن چانسلر کسته اناونس کرد که مثلا کسته اونا منی آینده 5 سال کسته تقریبا کسته 100 بیلیون یورو که مثلا کسته 100 بیلیون دلار کسته زیاد میشه چرا که یورو قیمتی بالتر سر یو اس دلار کده مو 100 بیلیون دلار کسته منی نیکست 5 years کسته بلی جرمن فوج کسته خرچه منیم دیگه مثلا چرا کسته ای گب اهمیت است چرا که موجوده فی الحال کسته جرمنی کسته مثلا در 2023 کسته بله فوج کسته اینا تقریبا بجت یزو کسته 50 بیلیون دلار بوده که مثلا 50 بیلیون دلار بسیار کلان اماونت است بسیار کلان اماونت اگر شما کسته سوچ کنید دیگه همزی خاطر کسته جرمنی کسته یک از اون ملکایی که بسیار کلان اماونت کسته سپند بلی ازو که متو 50 بیلیون دلار سپند میکرد اگر مثلا تو منی 5 سال 100 بیلیون دلار دیگه که تو منیش مینداختی و بسیار کلان اکسپنشن است و دوم چرا یک گپ کسته اهم است که فی الحال جرمنی کسته مثلا اکتیو دیوتی فوج که داره مطلب اگر مو سایز آرمی شرکسته که تو کنی تقریبا کسته اراوندی 61,000 چیز است مثلا کسته 61,000 فوجی است. خب دیگه در مقابل از او کسته ما کسته میخوایم کسته نمبر رو توخ کده شمار بگم چرا که ما نمیخوایم شمار غلط نمبر بگم البته شما کسته خودون چون کسته چک میتونین گوگل کده مثلا کسته چک میتونین نه دیگه بخشش باشه ما گفتم سایزی جرمن فوج کسته 61,000 بلکه 63,000 اکتیو دیوتی داره. لیکن در مقابل از او کسته روس کسته تقریبا کسته فی الحال 12 लाख اکتیو دیوتی کسته روسی است 12 लाख. خب در مقابل 63,000 کسته 63,000 1 लाख بگیم مطلب خو 1 लाख خو نمیشه از 1 लाख کم است کسته لیکن اگر تو 1 लाख اکتیو فوجی در مقابل از او کسته روس 12 برابر کسته داره یعنی در مقابل 63 اگر تو بگیو کسته 15 برابر کسته میشه در مقابل جرمنی. بازی ترسته که بزمنی نیتو خالی جرمنی نیست نه خب بزمنی زو امریکا است که مثلا کسته مقص چیزا منه دیگه. خب چرا سایزی فوجی جرمن کسته 63,000 بده و این لیک داکومنت درو که ذهنیت سازی مونه برای مردم از خاطر ازی که مطلب اینا میخواد فوج اکسپند کنه نه بس عام آدمان مطلب تو نشنالیزم مطلب جذبات قوم پرستی رو منیش بیرو وقتی که تو نشنالیزم عادی بز مردم ریکروتمنت میشه نه که مثلا اگر گفتم فوج میخواد خود اکسپند کنه مثلا ما گفتم نه که جرمنی مثلا گفت ما منی نیکست 5 years کسته 100 بیلیون یورو کسته منی فوج کسته خرچه منی بس 100 بیلیون خو مثلا است که نو ریکروت دیگه بس برای اینکه تو نو ریکروت کنی بس تو باید کسته جوانا خو باید برای ریکروتمنت دیگه. چرا کسته مثلا کسته ای امپورتنت است که مثلا اوریج ایج جرمن کسته در یک ایجینگ معاشره است یک ایجینگ ملک است مثلا کسته درو پیر میشه دیگه یک اوریج ملکی که مطلب اوریج عمر د منی جرمنی کسته 45 سال است
ایوریج که است تقریبا که است 20 یا 22% جرمنی که است 60 سال زیاد است عمرش تقریبا که است یک کوارتر ش از منی هر 4 جرمن یک فیصد که است نیتیو جرمنی نی هستن بلکه مردم است که از بار آمدن منی جرمن که است آباد شدن یعنی ایمیگرنتس است یا که مثلا ترکیش هستن یا که است مثلا که است از ایست یوروپ که است مردم آمدن دیگه توخ کو دیگه فرم سال که است خو اگر ای دموگرافی که مثلا ما جرمنی کم گفتم خب از شما سوچمون ان که یاره که فرم سال دیگه ای آبادی اوریجینال نیتیو آبادی جرمن که است که درو د ډیکلاین است دیگه نال فرم سال که است او قص که آدم مومره د مقابل از او که است خاتون و قز اولاد نمونه اینا مثلا که است پر خاتو که است ایوریج اولاد که مونه مثلا خاتو که است 1.5% است مثلا که است 1.5% نه بخشش باشه 1.5 است مثلا که است دیگه هیچ کار بشه که نیتیو پاپولیشن جرمنی که است نه صرف ایج منه درو مطلب اولد میشن مطلب پیر درو میشن درو که است آبادیشم که است درو ډیکلاین منه بس مزو خاطر که است بریزی که دموگرافی خور نگاه کنه مثلا که است نوجوان آدمایی که مثلا نگاه کنه بریزو که است نه که است ایمیگریشن که است اگرایش است لیکن تمامی خوش نه وای که مطلب ایمیگرنت خو بس ایران مونه که نه که مثلا اوریجینال جرمن یا نیتیو جرمن که است تعداد کم کنه خب چرا مطلب این چیزا اهم است مطلب اگر شما کم کمپریزن کنی بوری مو دوران جنگ جهانی دوم را تو کن چرا که دوران جنگ جهانی دوم جرمنی قد روس که است منیخ جنگ کرد ما صرف که است گبی کشتهار میزد مطلب شما زی پیشم شاید که است شنیده باشین دیگه جرمنی که است د منی جنگ جهانی دوم که است 43 تا 53 لگ فوجی شکسته کشته شد 43 تا 53 لگ از منی زی که است 9 لگ شکسته و آدم بودن که از آوتساید جرمنی یعنی از منی جرمنی برو که است اینا اونها که بخشش باشه منی فوج برتنی جرمنی که است برتی کرده بودن اونها که است دوران جنگ که است کشته شدن 9 لگ که است صرف از منی چیزا دیگه خود از او که است 43 لگ تا 53 لگ در مقابل از او که است روسا که است دوران سوویت یونین که است فوج که است تقریبا 4.5 میلیون کسته بوده دیگه ما درو لگ نمگم درو 34.1 میلیون مگم یعنی 354 لگ 354 لگ فوجی کسته د منیزو بوده که از منیزو کسته تقریبا کسته اینا 87 تا کسته 115 از مطلب که از 87 تا 115 لگ فوجی سوویت یونین که است کشته ما گب سوویت یونین میزنم خالی رشیا گب نمیزنم چرکی سوویت یونین کلان بودم ترکش مخابر است اند منیزو یک بلوک سنترال ایشین ملکا بوده یک بلوک ایسترن یوروپیان ملکا هم بوده علاوه روس که است منیزو دیگه مطلب شما خالی اندازه دین که فی الحال استندینگ مطلب اکتیو ډیوټي کې مطلب جرمن فوج داره او صرف 63000 فوج است د منی جنگ جهانی دوم کې است نه تقریبا 43 لگ کې است تا 43 تا 53 لگ آدم خالی کشته شدن فوجی کشته شدن دیگه تو د مقابلش اندازه دی دیگه ریالم اگر فر مثال که است نیتو اگر خود خور میخواه پریپیر کنه مثلا اگر بوره صبح قد روس که است بز روس هم مجبورم قص کلو آدم بیره بز که است نیتو هم که است که منیزو جرمنی است هم قص کلو آدم بیره بز امزو خاطر که است قص کلو آدم اوناس کجام شه چرا که موجوده فی الحال که است نیتو قص فوج که است تیار نیه و یک گلوک جوانا که است تیار نیم که برای جنگ که است تیار شنه بوره بز امزو خاطر که است این لیک داکومنت که است یک تایپی ذهنیت سازی است لازمی نیست که واقعی جنگ شنه واقعی لازمی نیست که مطلب معنی زی نیست که مطلب روس واقعی که است حمله مونه نه این مطلب از این تایپ داکومنت که نه لیک مونه یک تایپی ازی است که خوف پیلاو کنه مونی مردم خوف پیدا کنه و جذبه نشنالیزم پیدا کنه تاکه نوجوانا که است تاکه جوانا اونا بای منی فوج که است برتیش نه دیگه گفتم که نه صرف که است جرمنی سپیندینگ کده علاوه ازو که است نیتو که است درو فوجی مشقانه که و فوجی مشق نرمالی ختم گیا 2 روز 3 روز یک هفته دیگه مطلب 6 ماه بز منیزو که است 30 ملک که است د منیزو که است پارتیسیپیت مونه
دیگه مطلب اینا که است تمامی شی اندازه ده که مثلا که است درو تیاریا که است موشه خو چرا مثلا که است تیاریا موشه اگر شما مطلب دیا چم باشه مثلا که است کم بکگراند که است مو بوری بز ما که است کانسیکونسز شما میگم چرا یک ولو گزینی وزار شما خبر استین ما صرف از خاطر زو کم چیزانو که مطلب که است یک گراوند ورک کنم برای اصل اینترپریتیشن که است خب اگر مطلب شما دیا چم وقتی که جنگ اوکراین و روس کی مطلب شروع شد روس کسته برای عملیخ کسته فول یک چیزا کدن مثلا کسته زیر جاز کسته نه کماندو کسته تا کدن نزدیکی کیف کسته که پایتختی چیزا است پایتخت اوکراین است اینا من ایرپورت کسته کماندو کسته تا کدن مثلا کسته گرفته دن یک چندره ایرپورت از بعد بس تینکای کسته که لین کدد دایرکت کسته آماده بزون چیکار شد که مثلا کسته اوکراین و فوجیایی که مثلا کماندو و فعال فوجی بود اونار کسته گلوگ از نار کسته زدن بزمور ترتوق کده که مثلا آرمری روس کسته که مثلا تنکایش که در لاین مثل قطار وری که مادت یا مثل ترین وری که جماعت اینا کسته انج رو گد تای گلوگ دیره بزمون خاطر گلوگ جنگا که مشه گلوگ از تنکا زدم شه و مثل گلوگ کماندو از نه که اونجا مادت اونا کسته زدم شه باز اخر کسته نه چیکار میشه که مجبور میشه این مطلب تکنیکی فوجی از نه کسته مطلب که من ایزی کلو کشتم داد مطلب تکنیک کسته ناکارآمد بود مطلب شما تمام از چیزا خبرن لیکن ما چرا منشن کردم از خاطر زو منشن کردم که اوکراین کسته یک مطلب ایر دیفنس شده شروع کسته بسیار مضبوط بودم زو خاطر کسته ازی بود که مثلا نه الکاپترایز نرده جهاز نرده و او فوجیایی که اینجی که مادت بزی فوجیا خو شروع خمادت کسته که دمن ایرپورت کسته لیکن زو بعد اونار کسته زدم میتنیست لیکن دورانی ازی جنگاک شدت بزم روس کسته کوشش کرد که ایر دیفنسی اوکراین رکسته کافی ده ایر فورس شرکلو ده ایر دیفنس شده اگر چه مطلب نیتو مطلب کسته کافی سپلای کرد بازم کسته زدن دیگه شما پیشنه سمر چیزر کسته ما نمیخوام پرو جنگ کسته خالی دوباره میگم لیکن ما خالی مطلب یک کټه سیچویشن میگم که مطلب یک سمر پیشنه دفعه مطلب اوکراین کوشش کرد که حمله کنه سمر کسته اور چیزا کسته مگه سمر افنسیو مگه یعنی مطلب حمله که دوران گرمیا کسته کده بود دیگه روس کسته چند ماه مطلب کسته انتر دیفنسیو پوزیشن بود مطلب کسته نه डिफेंड करते कि दौजी दौरान कस्ते उना कस्ते कोशिश करत की दे दिगा मसलन कर्च कस की आर्मर दराव वर्च कस की चीज़ दराव मसलन कस्ते مطلب هاردویری چیزر کسته اوکراین را بس دمزی دوران اینال کسته ویشونی که مثلا کسته روس کسته هوایی بمباری کسته مونه بس مطلب مردمایرم چیزامونه که مطلب اگر ایر دیفنس اوکراین کسته توتالی چیزش نه روس کسته واپس اون تر کماندویی والا اکشن کنه منیزی کسته بزو مطلب ای تمام ازی چیزا کسته چیزر کسته درونی شومده که مثلا کسته که نیتو قص کی اندختت نه صرف کسته هاردویر اندختت برای اوکراین کسته فوجی والا که مطلب اونار که برای اوکراین مطلب اونا برای زی که مطلب فوج روس روک کنه کسته کافی نیسته چرا نیسته از خاطر ازی است که روس کسته ملیتری چیزی خور کسته زیاد کردن مثلا کسته شما اگر اونایی که نیوز رو کسته فالو مونه مثلا کسته دمی پیشنا بهار کسته مثلا کسته 2023 کسته روس کسته و فکتریایی که زمانه سوویت یونین اونجا منده بود دیگه اونا کسته بالکل گل بود اونجا کسته کار نمیکرد مثلا بندن بودن مثلا کسته ماشینایش بودن لیکن او کارخانه کسته کس کار نمیکردن دیگه تمام از کارخانه رو کسته اینا اکتیو کردن و اور کسته اینا اراوند د کسته گفته انگریزی یعنی 24 घंटा کسته شاو روز کسته مطلب میچلا و پورا کسته منیزو چھٹی نہیں ہے دیگه مطلب میں هفت روز هفته کسته اونا کسته کار کدره یا مثلا کسته چی کار نکی ملیتری پروڈکشن کسته هر چقدر که مثلا کسته ملیتری هاردویر است اونا کسته درو پروڈکشن کسته شروع کرد و اون ملیتری پروڈکشن کسته درو چی کار میشه که از باقی نیتو ملکا کده زیادتر درو جور میشه مثلا امریکا کی مثلا کی درچر کی زیادتر پرایویت کمپنی های دیگه قصدیر مثلا کټه جنگا نشته دیگه مزو خاطر کسته اونا درو قص پرودوس نمنه بس یورپ کسته چیکار شده دیگه مثلا کسته تقریبا 10 سال پیش کسته نیتو کسته مردما میسی ملک که مثلا اینا منیخ بودن اینا مثلا دیساید کرده بوده که مثلا کسته مو دیفنس بجت ور کسته باید کسته هر ملکی که ممبر نیتو است اونا کسته باید برابری 2% جی دی پی کسته بایره کسته دیگه مثلا کسته از منیزو اینال که مثلا 2024 استن وقتی که مثلا کسته اینا که انالایز مونه مثلا کسته اینا
انالیسیس کردم از منی زی 30 ملک است صرف 11 ملک نیتو است ای تر بوده که اونها است تنستان که مثلا است از 2% یا از 2% که زیاد جی دی پی خور است برای دیفنس است خرج کنه. اکثر نیتو ملک است و تارگت که اینا کدت که مثلا مو است 2% منیزو خرج کنی و زو که کم است منیزو کټ ملک است دیگه منیزو که است فرانس است مثلا که است کټه ملکا که است چیز است اسپین است ایتالی است ترکیه است اینا تمام زی ملکا که است پس هستند که است اون چیزر که اینا بریخوس کدا بودن مثلا تارگت که کدا که مطلب 2% جی دی پی کنه مثلا که است زو کدا کټه ملکای یورپ کی مثلا که است هم از لحاظ آبادی از لحاظ رقبه هم از لحاظ اندستری هم از لحاظ پیسه که مثلا تقدرن او چیزار که است نه تنستن دیگه مزو خاطر مثلا که است مشارکت مثلا گپ خود دوباره ریپیت نم که مثلا جرمنی که وقت گفت ما مثلا که است 100 بیلیون یورو که است در معامله فوج که است میخوایم من آینده 5 سال خرج کنم این بسیار کټه بوست است چرکی جرمنی که است نه صرف بجٹ شکلانه اندستریال بیس که است کټه آبادی شم که است د منی نیټو ملکا که است یک کلان ترین ملک سامشم خو امریکا هم کلان است مثلا فرانسه هم است چیز هم است ایتالی هم است لیکن جرمنی هم که است مطلب آبادی خیز مردم ملک است بس که است تمام کټه کبی است که مثلا که است بجٹ که است کټه است ریچ است بس اندستریال بیس شم که است بس مزو خاطر که است خب یعنی مطلب ما یک بیکگراند که است برایشم کدم یک کرنت چیزار کدم زیادی شما که است برایشم که است شاید این نیوزا که است ریپیتیشن شاید چرک شما تمام روز گوشنین خو اینالی که است موری طرفی اینترپریتیشن تمام از نه چیز معنی میده مثلا که است مو چر باید اینترستید باشی چر مثلا د عنوان یک گازره مثلا ما چر یک اینترستید باشم چر دوباره که است ما که است یک ویدیو که است دوباره جور کنم خب برایز مو چر مثلا ای گبا که است اینترستید است چر که مثلا که است مو د منی یک ترانزیشنل استیج جور میشم تک مثلا منی پیشنهاد دی ویدیو گفتم منی زو یک دامیننت تیسیز یمی بود نه که مثلا که است دنیا از منی یونی پولر که است طرفی ملتی پولر که است مورا دیگه ای دنیای ملتی پولر که است برایز مو نو برایز نه صرف برایز ما نو نیه استن که است صرف برای آزر نو نیه است برای پوری دنیا نو است هیچ کس که است خبر نیه است که مطلب این ملتی پولر دنیایی که درو جور میشه او که است چیرنگ دنیا که است منیش جور میشه پس این نیتو را که ما درو پریپریشن نیتو را که ما گفتم مثلا که است روس که مثلا ملیتری پرودکشن که است که درو زیاد کردن که است اینا که است تمامیش این طور صرف یک اندیکیشن میده که مثلا مو چیرنگ دنیا که است مو درو طرف ازو که است موری خب اینالی که است اگر ما شمور گفتم که مثلا مو از طرف یونی پولر یعنی از طرف تقطبی مو که است طرف چند قطبی دنیا که مو موری و این چند قطبی دنیا از این پیش دنیا وش نکده امز خاطر بریز مو نو است مو خبر نی که مطلب چی رنگام میشه امز خاطر گلوک مردم کم خوفزده است امز خاطر ملکا که است درو خوفزده است می قص کلان چینجیزی که تو جیوپولیتیکل چینجیزی که تو در دنیا میگن که درو تیزی میشه وجهش ازی هست که دنیا خبر نی که چی رنگ دنیا که جور میشه خو شاید شما در ذهن شما یک سوال با یار که نه ترغم خو نبوده مثلا یک دور بوده دنیا که مثلا ملتی پولر دنیا بوده از این پیشم که است ملتی پولر دنیا بوده مثلا که است از 16 سنچری ایسوی که است اگر مو پیش که است توخ کنی از پیش که است دنیای امپایرز بوده معنی از امپایرز که است ملتی او امپایرز که است ملتی پولر ورلد هی بوده لیکن فرق از دنیا قدزی دنیا فرق از است که او دنیای ملتی پولر که است زیاتر نن یورپین ملکا بوده نه مثلا که است شما معنی از کټه ملتی پولر دنیا که است شما انډیا که است مثلا که است یک پاور بوده چاینا که است یک پاور بوده ایران که است منیزو که است یک پاور بوده یک زمان مثلا اگر تو فول کورا بود یک زمان مصر که است یک سوپر پاور که است بوده بس منیزو مطلب روم که است تو میتن یورپین حساب کنی که است لیکن بعض مردم که است شاید تو پورا یورپین که است حساب نکنه چر که منی خاور میانه که است ایسی روم که است کلان نیسش که است منی خاور میانه و شمال افریقا که است منیزو که است بوده
دیگه خۆیان لەگەرما ڕوم ڕقیسەکەن بزی کەستە کەم دووردراز میشه قسە خلاصە دە زوو دەوڕکی بودە و ناکەستە ئێمپایرز بدە و ئێمپایرز کەستە زیاتر بنیاد چی کەستە دەبلێ خاندانا کەستە بدەن مستەن کەستە و ناکەستە مستەن ئەگەرەگۆ کەس بلێ چین حکومت مکەدە گۆ سلسلەی خاندانا بدە کە بلێ زوو حکومت مکەدە فەرمسال لەگەر دەبلێ مصر کە مکەدە یەک سلسلەی خاندانا بدە کە مکەدە فەرمسال بلێ ایران کە حکومت سلسلەی خاندانا کەستە دەبلێ زنا کەستە حکومت مکەدە مترکێ بلێ ئیندیا گەرم کده و سلسله خاندان بده که مثلا مکده مثلا نو کست ایرنگی مدرن استیت وری نبوده د 16 سنچری کست چیکار میشه کست د 16 سنچری یوروپین ملکا کست اینا کست طاقتور شروع میشه و اینا کست زمینی یوروپ برو بدر میشه و دیگه ملکا را کست اینا کالونایز کدو کست شروع میشه شما قصار کست خبر هستین دیگه مزو خاطر منی 16 سنچری وقتی که یوروپی ملکا کوشش نه که دنیا را کالونایز کدو شروع شنه دوران کالونایزیشن برای که مثلا نه دنیا را قبضه کنه این شکست یوروپی ملکا کست منی یک دیگه کامپیتیشن شروع منه یعنی 16 سنچری اول نه دو یوروپیان ملکی که بلی دنیا دامیننت میکرد یک ورلد آردر وقت یک یوروپیان ورلد آردر که مطلب اینا کست بلی دنیا اورد اول نه امزو زمان که مطلب یوروپیان ملکا کالونایزیشن شروع کردن ورلد آردر یوروپیان که بلی دنیا آوردن شروع کردن همیشه کست دنیا بایپولر بوده مثلا کست دو دن یوروپی ملکا کست در مقابل خوب بوده مثلا کست شروعی 16 سنچری بعد کست اول نه دو یوروپین ملکا که مطلب من یک دیگه خو کمپیت میکرده که مثلا کست اونا دنیا رو دامینیت کنه و آردر یک ورلد آردر یا مثلا کست یک نظم جهانی که مطلب منیزو بوده منیزو کست اول نه تقابل منی فرانس و اسپین بوده بس استه مثلا کس فرانس کامیاب میشه که مثلا کس اسپین را از خود پس کنه لیکن در مقابل ازو کس در مقابل اسپین کس بس برطانیه مای بس بعد دنیا کس یک دنیای دو قطبی بوده در مابین فرانس و برطانیه کس بس لیکن وقتی که چیزا کسته وقتی که نپولین شکست مخوره دیگه کسته مثلا کسته نپولین از طرف فرانس بوده وقتی که نپولین شکست مخوره مثلا کسته فرانس که از غول پس میشه بس در مقابلش یک طاقت دیگه مایه که مثلا کسته او روس مایه مثلا کسته یک طرف زاری روس و زوات کسته برطانیه بوده دیگه اویشی ای دور کسته مو که از رسته مو زیاد فامیلی رسته چرکی قتل عام ادره که دوران عبدالرحمن شده یک از خاطر یک چیزش یا امروزم که از رو کانسیکونس که فیس مونه که مثلا یک ملکی که در نام افغانستان است یک در نام بفرزون کسته که اینجا جور شده و هم کسته از خاطر ازی امی تقابلی چیزا کسته روسی زار روس کسته قد برطانیه کسته منیزو بوده دیگه شما خبر هستن که باز دزی دوران کسته که دوران جنگ جهانی اول مایه تا جنگ جهانی دیوم رو کسته منیزی کسته دیگه جرمنی هم کسته کوشش مونه مطلب یک اتمپت مونه که مثلا کسته من منیزی ریس کسته شامل شنم یک ورلد آردر از خود کسته شامل کنم دیگه شما خبر هستن که مثلا جرمنی بس یک یوروپیان یک نان یوروپیان ملک دیگه ژاپن بود که مثلا کوشش کرد که منیزی کسته شامل شنه خود خورد منی از کلابی امپایر یوروپیان چیزا کسته شامل شنه لیکن ام او کوششای ژاپن و جرمنی کسته ناکام من دیگه نار شما خبر هستن دازو بعد کسته واپس کسته دو طاقتی نود مایه که مثلا جای برطانیه رو میگره و کسته یک طرف سوویت یونین بود که مثلا شما حساب میتنین که مثلا توتال خالص یوروپیان خود نبود لیکن بعضا مطلب شما میتن یوروپیان حساب کنین بس دیگه طرف کسته امریکا و سوویت یونین که ختم میشه دیگه پیشنه همونطور شما خبر هستین پیشنه 20 و چند سال کسته دنیا کسته تقود بیشته که او کسته یعنی منی امریکا کسته ورکی مو د اند اف هیستری کسته که امریکا هم گفت مو کسته زی پیشم ویدیوش ده دیگه دنیا دو قطبی این مطلب 16 سنچری گرفته تا ایتم را که مثلا دنیا کی ورلد آردر کی میچله او کسته دبلی یوروپیان چیزا کسته یوروپیان کسته چلیده رای بود و او ورلد آردر کسته منیزو کسته
چند چیز کست دامیننت بود مطلب خاصیت ازی ورلد آرڈر کست زمانی زوستام کٹیش کست نشنالیزم است یعنی مثلا کست یک کانسپتی مدرن نیشن استیتس کست دمانی زو است دیگه مردما کست و گینا گا کی بلی خاندانا کی نبود مثلا که مثلا فتم امپایر کست کی اونا کست بلی خاندان او کانسپت ختم میشه کانسپت نیشن استیتس ما یا وززی بعد د بنیاد مزو کست یک نشنالیزم ما که عام آدم کست دمانی زو انوالو میشه یک خاصیتی ورلد آرڈر است دمانی از یوروپیان ورلد آرڈر کستا دیوم کستا کپیٹالیزم است که دمانی ازی کستا ملکا کستا کوشش نکر کس بله بینیفیت کستا منی ازی پرافیت زیاد کستا اهم در منی ترید یا منی تجارتی که بله ما بین ملکا مشو سیمونه ایسیش کستا لیبرالیزم کستا که رول مذهب کستا زغول کستا کم مشه و غیر مذهبی کانسپت ها کستا دمونیزی کستا زیادتر کستا دمونیزی چیزا کستا دمونیزی مای دیگه کستا زو کدم اهم کستا و اندستریالایزیشن است که هر ملک کستا کوشش نکنه مثلا یک اندستریال بیس جور کنه و نه صرف کستا اقتصاد گرد اندستری کستا چکار مخره تعلیم کستا گرد اندستری کستا چکار مخره دیفنس کستا گرد اندستری کستا چکار مخره دیگه یعنی مطلب اندستریالایزیشن مثلا اینی چهار خواص کستا چیزی ورلد آرڈر کستا دمونیزی بوده مثلا که وقت کی امریکا مای بس خاص طور پر کستا مطلب این چیزار کستا استرنگت یعنی دورانی یونی پاور کستا خو اینال موری کم دیگه کسته نال موموگی کی خود 10 سال پیش مورد ذکرش کردی که 10 سال پیش مثلا کسته نیٹو ملکا کسته بری خود تو یک تارگت مونه که مثلا کسته مو منی آینده 10 سال کسته هر ملک هر ممبر ملک کسته باید 2% جی डी पी خرچ کنه لیکن 10 سال بعد کسته مو تو منی صرف 11 دنه زمینی سی ملکا کسته کده که ما گپ خو ریپیټ چرا از خاطر ازی که مثلا کسته اینا تصور شی بود که یار اند اف هیستری دیگه دنیا کسته صرف امریکا هی سوپر پاور است و امریکا هی کسته ورلد آرڈر می چلانه بس ضرورت از موست چیز است که مو خرچ کنی بس یک امزو ریزن هم است که مثلا کسته جرمنی شما کسته که وش منن که مثلا ما دوباره اگر گپ خو ریپیټ کنم که فر مثال کسته دوران جنگ جهانی دیوم اگر فر مثال کسته و تا 5.5 چیز کسته میلیون آدم یا 55 لک فوجی کسته کشته میده فعلا کسته و 63,000 اکتیو دیوتی کسته آرمی داره نه دیگه یک وجهش است که مثلا کسته مگمو کسته امریکا است دیگه مثلا کسته امریکا کسته رن نگر شما داچ منده باشه پیشنهاد در امریکا مثلا دونالد ترامپ که بود او کسته بلی سرزی کسته بسیار سوخته بود او کسته که مثلا کسته یوروپی ملکا را مات گفت که مثلا کسته شما فری رایدرز است یعنی مثلا کسته امریکا کسته فوجای پورا جای کسته بیسا پیلاو کده تاکه مثلا ورلد آرڈر یا نظم جهانی کسته بچلانه تمام خرچار کسته مودرو برداشت نین شما کسته بلی فوجای کسته چه نمونین شما بلی فوجای خود چیزایت نمونین شما کسته پیسه جی دی پی خور کسته دبلی دیگه حصایی خومیزنین مطلب بلی مردم خرچنین بلی ملک خرچنین بلی اقتصاد خرچنین لیکن امریکا کسته کلانی سی بجت کسته بلی فوج خرچنه تاکه نظم جهانی کن یعنی مطلب پولیسی شر مومونی چوکیداری شر کسته مومونی شما کسته و پیس کی ما مطلب یک امن کی ما مثلا یک ماحول کی جور مشه شما کسته ازو بنفیت حاصل منین شما بریزی که ملکای خود بزم خاطر گفتت که خو اگر شما میخواین چیزا کن بس باید کسته شما زیاد پیسه کسته دبل فوجی کسته خرج کن مثلا کسته اگر دایچ منده باشه تمنی چیزا کسته دیگه خب اینال کسته یک مطلب یک دیگه ایسا بود که مثلا کسته وجهی که مثلا جرمن ریزا آرمی داشت یه بود که مثلا ما دور انترپریتیشن اینال ما کسته ایسی انترپریتیشن است که مثلا کسته جنگ جهانی دوم کسته جرمن خو یک وجهش بود دیگه کاس بود دیگه همزو خاطرم کسته دیگه یوروپی ملکا کسته خوش نمای که مثلا کسته جرمنی کسته چیزش از لحاظی فوجی کسته استرانگ باشه دیگه نال مثلا جنگ اوکراین قد روز که شد ای برای جرمنی حساب کنو که یک بسیار کٹه دروازه رو واس کرد دیگه نال مطلب که است میتنه ده تایی کانتکست یزی که فر مثال که ما پارتی نیتو ممبر زستم پارت ازی که مثلا که درو روس میخواد جنگ اسکلیت کنه از اوکراین بعد دیگه یورپی ملکار میتونه تریت کنه میتر که مثلا که می لیک داکومنت که ما گفتی از طرفی دیفنس مینیستری جرمنی که است برو بدرشده دیگه تاک مطلب مردمایش اور ذهنیت سازی کنه دیگه تمام گباس خاطر ازی است که اینار بگه یار مثلا که است جرمنی را لاو کنه تاکه سایز فوج خور زیاد کنه تاکه اندستری خور کی ازی پیش
خو اندستری زو خو مستن هر اندستری که باشه خو مطلب دوال پرپز دیگه اندستری که تو یک اندستریال بیس داشتی تو د وان تو کنورت میتن منی دیفنس اندستری که تو ور کسته منی فوجی چیزا کسته تو تبدیل میتن میگم زو خاطری تمام زی چیزا کسته د نظر از ما خاطری زی که جرمنی آلریدی پولیتیکلی بله یورپی یونین کسته دامینیت است کسته از لحاظ اقتصادی کسته آلریدی بله یورپین یونین دامینیت است صرف فوجی لحاظ مند دیگه نه اگر فرض مثالی دروازار که برش واز کنه دیگه چیزا کسته دیگه یورپی ملکا گه تریتن خود فیل نکنه جرمنی یک دفعه که فوج خور که اکسپیند کنه اندستری مطلب ملیتری اندستری خور کسته کافی مضبوط کنه فوج خور کسته کافی مضبوط کنه بزی کسته د عنوان یک ملیتری پاور کسته دوباره کسته فول ده پر امن طریقه کسته جرمنی کسته میتونه دامینیت کنه بس پیشنه دفعه که مثلا که روس کی رفت غلطی چیزا کسته غلطی جرمنی می بود که کسته تنها خرفت دیگه تقریبا گیتلی خو پالوش بود لیکن خو چیزا خو نبود دیگه دو ملک هیچ کار نمیتن لیکن این دفعه نه صرف سی نیتو ملکا قچ است که منیزو کسته امریکا است منیزو کسته برتانیا کسته منیزو است باز این دفعه گرد بله روس کسته که بوره د نظر از ما کسته بله روس کسته بسیار کتا چیزام شچر که روس نخواد بیتنه در مقابلی سی دن نیتو ملکا کسته که منیزو امریکا هم کسته شامل باشه شاید دوام آورده نتنه شاید کسته مطلب او آیدیایی که نام گفت مطلب یک روس کتا زمین داره دیگه مطلب و منیزو کسته آبادیش بسیار کم است دیگه مثلا کسته بیتنه او ایریا را کسته از منیزو کسته ور کٹ کنه مطلب شورت کنه دیگه همزو خاطر کسته مثلا ما خالی شمور یک انترپریتیشن بدم که مثلا منیزی کسته برای جرمنی کسته دستجواز نه که مثلا خود مزید طاقت ور کنه مثلا آلریدی از لحاظ اقتصادی مضبوطه آلریدی از لحاظی چیزا مضبوطه لیکن صرف فوجی لحاظ کسته قضیه اجازه نبود لیکن شاید دروازه کسته برش واس شنه و اجازه دادم از خاطر تمام از انترپریتیشن خو اینال مو کسته کم ما درباره ورلد آردر گفتم خو اینال مثلا مو کی درباره ملتی پولر ورلد کی مو بولی او چرنگ دنیا خاطوت اینی چی کسته پوری یک دیگه ایسه مقصد ایزی ویدیو که مثلا گفتم ما د عنوانی حاضره بریز مو چیز اینترستید است که مو من یورپین ایشوز که است بایری نیوز از رو دیسکس کنی واسه خاطر ازی اهم است که ازی پیش که مثلا دنیا که بود مثلا که است بایپولر بود مطلب د دوری که مو زنده یزبات کست یونی پولر ماده اینی دور کست وش کده یکی دنیا درو طرف ملتی پولر موره این ملتی پولر قد ازی پیش کی کم فرق شمنیزی است که منیزی کست دودن نان یوروپین ملکا منی مای یک از اون ملکا کست چاینا یک شما خبر استن که درو دامینیت کست درو مونه از لحاظ اقتصادی هم از لحاظ فوجی هم کست دیگهش کست اندیا است اگر شما مطلب کست دایچ منده باشه اگر شما مطلب نیوز فالونین کست وزیر دفاع یا وزیری خارجی زی اندیا است ما نامش داد منده کسته چیزا کسته مثلا کسته بیان داد که مثلا کسته ای چودراهاتی کی منی چیزا منه ای مطلب چودراهاتی کی مثلا کسته د منی یو ان سکیوریتی کانسل می چله یعنی مثلا کسته منی زو 5 ملک است دیگه مثلا کسته بریز مو کسته قبول نیست دیگه مطلب ازی است که مثلا کسته اندیا هم کسته د زو لیول رسیده که مثلا کسته پارتی سکیوریتی کونسلی یونین که چیزا کسته جوش نه در نظر از ما کسته ایلان ماسک هم مترگو بیان کسته د فیور اندیا داد که مثلا یخ مطلب اون تنه که ایلان ماسک یه روز خواب بداشت باشه چانک د زین چ با یار اندیا هم کسته شامل کن اصلی کسته درو اینج لابینگ موشه نه مثلا کسته تو یک آدم است که مثلا اینفلوئنس داره مری دنیا کسته مردم گپ تر گوش نه که مثلا کسته خود تو چیز موگی کسته ور ایندیان کسته د دان چند دخته باشه که تو موگی کسته ایندیا هم کسته باید کسته پارتی سکیوریتی کونسل کسته منیزی چیزش نه تمام پارتی زی چیز است پارتی ذهنیت سازی است دیگه اینال مثلا کسته اینی دو یورپی ملکا کی درو مایت منیزی ملتی پولر کی منیزی شامل میشه نگفتم که زی پیش که مثلا ورلد آردر کی بود یا مطلب چیزا کی بود نظم جهانی کی بود منیزو کسته یورپی ملکا بود یعنی اینی دو دن نن یورپی ملکا کسته دنیا کسته چطور کسته منی خو چیزا منه مطلب کسته چطور کسته ایر جگه میده د منیزی ورلد آردر کسته چرکی اگر چی مثلا کسته چاینا هم کسته تقریبا کپیتالیست شده اندیا خواسته هی کسته کپیتالیست کسته اگر چی چاینا خو لیبرال است اندیا هم کسته کوشش منه که لیبرال لیکن بعضم کسته قچی هندو
چیزا که است منیزو است مثلا که است مذهب را که است توتالی نتونستن اگر چی حکومت چی ما لیبرال هستم لیکن بعضم که است منیزو که است رنگی هندویزم که است کم منیزو که است درو منیزو که است کم اضافه موشه و دیگه ایسه که است اندستری خو تمام اردو ملکا که است منیزو اندستری است دیگه مثلا که است شاید خاص زیاد فرق نه لیکن بعضم یک چاینیز فلیور یک ایندین فلیور که است دنیا را که است چطور کدام طرف مورد بس علاوه ازی که است دیگه ملکام است که مثلا که است ریجنال پاور است مثلا که است علاقه طاقت است اونا که است کوشش نکیست خود گلوبال که است بایر منیزو شما خبر است که ایران هم که است اتمپت منیزو که است برزیل هم است فر مثال پارتی بریکس که است مثلا ساوت افریقا خو هم مطلب خاص پتانسیل شی باشه نه باشه لیکن بعضم خو نه مثلا که است کوشش مونه نه که مثلا که است خود خور پارتی ازی کلبا که است جور کنم خاطر که است دیگه ای دنیایی که مطلب ملتی پولر میشه تو مو که است باید دمنیزو که است چند سناریو که است مو که است منیزو میتونی توخ کنی یک سناریویی است خب مثلا که است نه تمام سناریوی دیگه مطلب مو خبر نه که چرنگ دنیا میتونی جور شنه اگر ما گبی سناریو که است منیزو میستم یک سناریویی است که روس که مثلا که است فعلا که مثلا که است درو که کوشش کنه که مثلا که است ای چیزر که است ختم کنه مثلا که است یونی پولر که است ختم کنه بله ملتی پولر برای یک اکتیو رول که منه جنگ اوکراین قصد دراز شنه که روس که است فول کمزور شنه و اگر منیزی که است نیتو که است که منیزی باشه خاص طور پر یوروپی ملکا که است اگر دایرکت نیه این دایرکت همونطور که ما گفتم فوجای فرانس که است منیزی که است کشته شد یا فر مثال که است اینا کرش قصد که امداد دمنی اوکراین درو میندخت و امداد از نه که است درو زیرو شده مور چرک میش کشتم شد دیگه هاردویر که نام میندخت و هاردویر که است درو تبام شه امداد که میده امداد که است درو تبام شه قصد شونه که مثلا یوروپی ملکام که است فول از منی که است فول کمزور شونه بازمزو خاطر که است منیزی که است باز کی بایا که است منیزی که است امریکا و چاینا که است از بای مثلا یک بای پولر ورلد دیگه شونه که یک طرفش که است چاینا باشه و یک طرفش که است امریکا باشه و او دوباره سناریوی کولد وار که مثلا که یک طرف سوویت یونین بود یک طرف که است امریکا بود مطلب اونجو تایپ دنیا که است منیشنه نه دیگه ایندیا که است موز خاطر زو منیزی زیاد که است شامل نمیدی چرکی ایندیا که است میتن این تایم که است دی استابیلایز شونه چرکی مثلا که است ایندیا از خودتو درون که است فالت لاینز داره که مثلا که است شاید نه تنه که است که است مطلب کیچپ کنه و استابیلیتی کی ضرورت داره که مثلا که است که تو یک پاور جوش نیور که است ایندیا تا لانگ ترم که است نگاه کنه بس اگر شد مومنت میتنه دواری ایندیا که است بالکل علی دا ویدیو جور کنی و بوگی چر که است چرکی ویدیو از ما که است آلردی دور دراز میشه درو خب مطلب یک سناریو است یک سناریو دیگه است که مثلا ایندیا هم طاقتور شنه چاینا هم که است طاقتور شنه یورپی ملکا هم که است طاقتور شنه مثلا که است جنگ اوکراین که است گورنگ ختم شنه روس هم که است دینوان یک پاور بای یورپین یونین بای باز امریکا هم که است بای باز اینی ار پنج ملک است اینا بگه یار مثلا بریزی که مو کو اگزیست کنی دیگه مو که است چیکار کنی که مثلا که است چینجز بیری دیگه که است مو نمیتونی مثلا زور جنگ یک دیگه خور زیر کنی پس مو که است چیکار کنی که نمی اقوام متحده که است منیزی که است کافی چینجز کنی ارگنایزیشنی که مطلب که است جور شده منی دنیا که است مثل جی 20 وری یا فر مثال رنگ بریکس وری که است یا مثل سارکس وری که است امینار که است مو که است مزید طاقت ور کنی توریم زینا که است مو که است دنیا که است انتر یک تایپی که است د منیزی بیچلانی یا که یک طریقه دیگه شکسته وی موشه که دمونی دنیا که است هر چی قسم که ملک است اونا تمام شکسته کمزور شنه امریکا که است اقتصاد که است خراب شنه اندرونی کشمکش شنه کمزور شنه روس که است خاطر جنگ که است بیشتر کمزور شنه چاینا که است اکانومیش که است مثل یک ببل وری که است پارش نه انډیا مثل اکانومیش مثل یک ببل وری پارش نه دیگه ملکایی که مثلا چیز است اونا هیچ کدام شکست و طاقت نداشته باشه که هیچ کدام شکست چیزا کنه بله دنیا که است پاور کنه لیکن در مقابل از نه که است نان استیت اکتر که است از منی هر ملک کی طاقتور گروپ است از منی روس که است طاقتور گروپ از منی چاینا طاقتور گروپ از منی امریکا طاقتور گروپ از منی ایران پاکستان وری ملکا که است طاقتور گروپای طاقتور اینترست گروپا که است اونا که است دامینیت شنه نان استیت اکتر که است و یک کیاتیک سیچویشن که است منی دنیا شنه علاوه ازم یک
چند سناریوی دیگه هم است، لیکن فی الحال در نظر از ما که است این ترموش دیگه البته من تمام که است هایپوتتیکال است و نمیخوایم شما را درد سر بیارم. خب ما که است یک سمری میرم چرکی اگر دوستایی که ویدیو دور دراز ده باشه سپیشی رفته باشه که مثلا که است چیزا که است دیگه مطلب روس که است مطلب که است کوشش کرد ملیتری پروڈکشن که است زیاد کنه، که است استراتژی دفاعی که است چینج کنه دیگه موضوع خاطر که است منی یوکرین که است هر چقدر که نیتو امریکا هر چقدر که خرج کرده دی نگفتد مو د بنیادی اقتصادی طاقت خود د بنیادی ملیتری هاردویر که مطلب سوپیریر تکنولوژی که است مو میتونه روس شکست بدی او که است ناکام شد در مقابل که است روس که است خود نگاه کرده پروڈکشن که است زیاد شده دیگه موضوع خاطر که است یوروپ که است ور خطا شدن دیگه موضوع خاطر که است که است میخوای ملیتری سپندینگ خور زیاد کنه فوجی تاریخ کنه بس بریزو که است اونا که است ذهنیت سازی برای مردم کنه تاکه مثلا که است مزید فوجی برتی کنه و مزید چیزا کی کنه مطابق تر تایپ داکومنتس که است لیک منه دیگه مثلا که است و برای که است برای جرمنی که است یک چیزام شه که مثلا که است طاقت خور مزید که است مضبوط کنه آلریدی که است اقتصادی لحاظ از لحاظ صنعتی لحاظ مضبوط است این دفعه میخواد فوجی لحاظم که است منیزی که است مضبوط کنه و اینا تمام زی که است ریپرکشنز در اینا که است تمام شش خود کانسیکونسز داره و اینا تمام که است اینفلوئنس منه بلی چیزا که است بلی نظم جهانی که در آینده میتونه تشکیل شنه و این نظم جهانی چیرنگا میتونه باشه فی الحال که است خبر نیست لیکن می که مثلا کسی که ما خبر نیستم شما خبر نیستین یا گو کسی دیگه خبر نیست که مطلب دنیا که است نظم جهانی چطور میشه این که است یک خوف من دنیا که است تیار میشه تقریبا تمام دنیا را اگر شما که است تو کنه تمام ملکا که است چرا که unpredictable است دیگه مردم خبر نیست که مثلا که است چیرنگا نظم جهانی که در موشه چیرنگا خواهد بود دیگه موضوع خاطر دنیا که است تمامیش که است در طرفی فوجی خرچی خور که است زیاد منن دیفنس که است زیاد منن خود خور تیار منن که اگر این کیس یک گوتم دنیا کیاتیک شد دنیا من یک جنگ و فساد پهلاو شد اسکلیت شد دیگه او زمان که است لا قانونیت دبل دنیا شد او زمان که است و ناس خود خو دفاع بتنه برای آزره که است چیز است یک است یک نگران کننده است از خاطر از که مو استیت لیس نیشن است یک مردم است که مطلب مو که است از خود یک استیت نداره از خود یک ملک نداره که مور دفاع کنه دیگه همزو خاطر مو اگر خدا نخواسته تر اسکلیشن موشه دنیا منشی کست کیاتیک موشه ازرگوی که منی یوروپ است اونا کست متاثر میشن نورت امریکا کست اونا متاثر میشن اونایی که منی افغانستان ایران پاکستان است اونا کست تمامی جنا کست زی چیزا کست متاثر میشه چرا که تمامی جنا کست دیپند منه بله استیبلیتی دنیا اگر دنیا مثلا که است استیبل است ازرگو مثلا که د دنیایی که مهاجرت کردن اونایی که میخوای مهاجرت کنه اونا میتونه مهاجرت کنه اونایی که آلریدی مهاجرت کرده نه کار کرده خانه که سپورت میتونه لیکن اگر یک دفعه که جنگا و فسادا که شد دیگه تمام از دروازه که است بند میشه از یک قومی که مثلا خود استیت نداره اونا تمام زیاد سفر نه چرا که هر استیت که هست اونا که است اقلیتا را که است نفرت د خلاف پیدا میشه و مردما که است بلیز نه که است اسکویز کدو شروع نه ملکا که است مونه هم مردمای دیگه که است منیزی که است مونه و دیگه طرف که است سورس اینکم و سورس مستقبل و نیچ زام که است بلیش میشه همز خاطر برای آزره که است این خوبی است که مثلا دنیا کیاتیک نشنه مثلا یک نظم جهانی شکل بگیره که منیز اون نظم جهانی بغیر جنگ بغیر فساد بغیر خون شونه فرق نمونه که مثلا که است یونی پولر باشه و بای پولر باشه یا ملتی پولر باشه لیکن یک چیزا باشه که دنیا ها که است ملکا منی که است سم باین جنگ و فساد که است منیز نه کنه که است برای آزره اوری که مطلب استیت لیتس نیشن است میتونه بینیفیشری بشه تا که مطلب اگر یک زمانی که آزره بتونه خود استیت اگر جور کنه او زمان دنیا هر طرف بوره تا قدر میتونه یک پروتکشن که است برایش باشه امید مونم که خوش شما ماده باشه بخشش باشه که ویدیو دور دراز مجبور بوده که یک ملوک چیزار کور کنی تاکه مثلا کست یک دنه بیگ پیکچر بدی و وقت شما کست ضایع نشته باشه دوستا اگر شما گو سوال دارین دمزی سلسله کست سوال کست دزم بیرسنین ما کوشش نون که د اولین ترین فرصت کست جواب شما رو بدم تشکر